سرخط خبرها. موافقت ترامپ با اعزام نیرو و سیستم دفاع موشکی به عربستان و امارات. همزمان تهران گفته پاسخش به هر حمله نامحدود خواهد بود. درگیری پلیس و معترضان در چند شهر مصر. مخالفان رئیس جمهوری به خیابان ها ریختند. تأکید بر آتش بس و بازنگری در فهرست افراد طالبان که قرار بود آزاد شوند. کابل سازوکار ویژه‌ای برای گفتگوی احتمالی با طالبان آماده کرده. و اولین تجربه بایومتریک در انتخابات ریاست جمهوری افغانستان. کمیسیون میگوید همه کارمندان آموزش دیدند. سلام به این بخش خبر خوش آمدید. مقام های سپاه پاسداران در واکنش به خبر اعزام شمار تازه از نیروهای آمریکایی به منطقه خلیج فارس درباره آغاز یک جنگ تمام عیار هشدار دادند. حسین سلامی فرمانده سپاه گفته ایران در پاسخ به هر حمله ای امنیت کشور مهاجم را برهم خواهد زد. در همین حال، در همین لحظاتی که ما داریم صحبت میکنیم، کنفرانس مطبوعاتی عادل جوبیر وزیر مشاور در امور خارجه عربستان در جریان در ریاض عربستان سعودی. آقای جوبیر که داره با خبرنگاران در مورد تازه ترین یافته های عربستان صحبت میکنه، یک بار دیگر گفته مسئولیت حملات به تأسیسات نفتی عربستان با ایرانه. و اجازه بدید که تازه ترین تحولات رو در گزارش بهرنگ تاشدین ببینیم. یکی سوراخ شده، چند تای دیگر کاملا سوختند. به غیر بزرگترین تأسیسات پالایش نفت دنیا بود، ولی حمله های یک هفته پیش آن را به خرابه ای تبدیل کرده. هنوز سر آن که حمله کار که بوده اختلاف است. شورشیان حوثی یمن میگویند این آتش را پهپادهای آنها به پا کردند، ولی عربستان و آمریکا معتقدند کار موشک های کروز ایران بوده. حالا آمریکا تصمیم گرفته نیرو به عربستان اعزام کند. برای جلوگیری از تشدید تنش، عربستان خواهان حمایت بین المللی برای محافظت از زیرساخت‌های حیاتیش شده. امارات هم کمک خواسته. در پاسخ آقای رئیس جمهور با اعزام نیروهای آمریکا موافقت کرده. نیروهای دفاعی که تمرکز اصلیشان روی دفاع ضد هوایی و ضد موشکی است. ما همچنین سرعت فرستادن تجهیزات نظامی به عربستان و امارات را برای افزایش قابلیتشان برای دفاع از خود بیشتر می‌کنیم. هیچ تک سیستمی نمی‌تونه جلوی چنین تهدیدی رو بگیره، ولی یه سیستم دفاعی چند لایه خطر دسته‌های پهپاد یا انواع دیگه حمله‌های ایران رو کم می‌کنه. فرمانده سپاه پاسداران میگوید اگر کار ایران بود پنهان نمی کرد. ما میزنیم هر کسی که از حریم مرزهایمان تجاوز کند میخورد، و بدانید هر کاری میکنیم میگوییم. ما هم اراده عمل داریم، هم زبان گفتن و به عهده گرفتن مسئولیت اقداماتی که انجام می‌دهیم. سه ماه پیش بود که ایران یک پهپاد آمریکا را در نزدیکی تنگه هرمز سرنگون کرد. فرمانده ارتش ایران می‌گوید آمریکا پیغام داده بود که بگذارید به صورت سمبولیک تلافی کنیم. ایران گفت نه. اونها به نظر میرسه حرف این بود ما مثلا یه دونه میزنیم دیگه هم کاری نداریم. آره همینجوری. آره یه دونه میزنیم دیگه هم کاری نداریم. شما هم جوابی ندید. شما هم کاری نداشته باشید تموم میشه دیگه، این دعوا تموم میشه. گفتیم آقا ما یه دونه بزنید 10 تا میزنیم. رئیس جمهوری آمریکا میگوید تصمیم گرفته به جای اقدام نظامی ایران را تحریم کند. من معتقدم تحریم جواب میده. البته اقدام نظامی هم جواب میده، ولی اون روش خیلی شدیدی برای بردنه. هیچ کس نمیتونه در زمینه نظامی ما رو شکست بده. کسی حتی نمیتونه از این جهت به ما نزدیک بشه. آمریکا فعلا تصمیم گرفته بانک مرکزی ایران را تحریم کند. وزیر خارجه ایران که به نیویورک رفته میگوید این کار باعث نرسیدن غذا و دارو به ایران میشود.
تحریم بانک مرکزی بیش از هر چیز نشون دهنده استیصال آمریکاست، به خاطر اینکه آمریکا یا هر تحریمی که می توانستند علیه ایران انجام دادن، الان کاری که دارن میکنن اینه که بانک مرکزی که قبلا تحریم شده بود رو با یک عنوان دیگری تحریم میکنن. البته این اقدامشون نشون دهنده تلاششون هست برای اینکه مانع بشند از خریدهای بین المللی ایران، از رسیدن غذا و دارو به مردم ایران. در یمن حوثی‌ها پنجمین سال تصرف صنعا، پایتخت این کشور را جشن گرفتند. 5 سالی که شاهد جنگ این گروه مورد حمایت ایران با ائتلاف به رهبری عربستان بوده. آنها میگویند آماده‌اند حمله به خاک عربستان را متوقف کنند. اعلام میکنیم که حمله به سرزمین‌های سعودی با پهپاد، موشک‌های بالستیک و دیگر انواع حمله را متوقف میکنیم و منتظر میمانیم که سعودی‌ها هم این لطف را جبران کنند و اعلام کنند که همه حمله‌های هوایی به یمن را متوقف میکنند. دیگر متحد منطقه ایران هم به عربستان گفت راه محافظت از تأسیساتش عقب نشینی از یمن است. نصیحت من این است که دوباره و به دقت فکر کنید، چون حمله به ایران یک قمار نیست. آنها شما را نابود می کنند. ادامه جنگ یمن آشوب بیشتری ایجاد می کند و شما شکست می خورید. در یک حمله نیمی از تولیدتان را از دست دادید. یک حمله دیگر پایان کار شماست. خود دارید. کارگران کار بازسازی تأسیسات بقیق و خوریس را شروع کردند. عربستان امیدوار است تا آخر ماه سپتامبر، یعنی تقریباً 10 روز دیگر، این تأسیسات فعالیت را از سر بگیرند. ولی بعید نیست عواقب این حمله تا مدت‌ها در کل منطقه ادامه داشته باشد. بهرنگ تاجدین، بی بی سی. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر مسائل سیاسی ایران از تورنتو کانادا با ما هستن. آقای نامور حقیقی، فرمانده سپاه پاسداران ایران گفته اگر حمله به تأسیسات عربستان سعودی کار ایران بود پنهان نمی کرد. آیا چنین موضوعی تا چه حد می تونه واقعا با سیاست هایی از این قبیل ایران همخوانی داشته باشه؟ سلام خدمت شما و بیننده ولی محترم. به هر حال ببینید، ایران در اعمال این سیاست ها بخش هایی رو، مسئولیت هاش رو به عهده گرفته و بخش هایش رو سعی کرده از طریق دیگران انجام بده. اینجوری نبوده که همیشه هر کاری رو انجام میدن صریحا اعلام کنن، ولی بخش هایی هم همیشه از طریق گروه های نیابتی انجام داده که سعی کرده پیام ها غیر مستقیم بفرسته. مهم این است که این نوع عملیات و این نوع اقدامات با توجه به ظرفیت های شناسایی توسط تکنولوژی ها چجوری مورد ارزیابی قرار گرفته میشه، دومی که سازمان ملل، نهادهای بین المللی چجوری اون رو قرائت میکنن، و سوم انداز تبلیغاتی و افکار عمومی این اقدامات چطوری خوانده میشه. بنابراین جدا از اینکه ایران مسئولیت رو به عهده بگیره یا نگیره، یا از طریق گروه های انجام بشه که به هر حال نزدیکی به ایران هستند، در وضعیت جنگ سردی که میان ایران و غرب وجود داره، از جنبه تبلیغاتی حداقل ایران با موقعیت دشواری روبرو خواهد. با وجود همه سیاست‌های شدیدی که آقای ترامپ در مقابل ایران پی گرفته، به نظر میاد وقتی که پای جنگ به میان میاد او متفاوت هست از دیگر حتی رؤسای جمهوری خود آمریکا. فکر می‌کنید که این سیاست‌های او چقدر تأثیر می‌گذاره در ادامه فعالیت‌هایی که از جانب ایران میشه؟ به هر حال همیشه در این نوع درگیری‌ها مسئله محاسبه و پیشبینی نحوه واکنش طرف مقابل بخشی از تصمیم گیری در مورد اقدامات است. به نظر میرسه ایران با این پیش‌فرض که ترامپ به خاطر مسائل انتخاباتی و مسائل اقتصادی و تبعات مبهم نتایج اقداماتش در حال حاضر تشخیص میده اقدامات نظامی انجام نده. اما نباید فراموش کرد که ترامپ نشون داده که میتونه کاملا بازی رو تغییر بده و در وارد یک موقع دیگری بشه، حرکت دیگری بشه، مثل مذاکرات افغانستان. بعد از 10 ماه یک روزه با اینکه آتش بسی بین نیروهای آمریکایی و افغانستان برقرار نبود، به خاطر مرگ یک سرباز آمریکایی کل مذاکرات رو کنسل کرد و مسیر 10 ماه رو کلا کنار گذاشت. بنابراین از اون طرفش هم ممکن است، ممکنه به خاطر فشارهای داخلی، به خاطر تبلیغاتی که صورت میگیره و فشارهایی که از جانب متحدینش صورت میگیره، ممکنه تغییر موضع بده. مسئله اساسی ایران این است که
ایران الان در حال حاضر باید مسئله تنیزداییش با عربستان رو دنبال کنه. روندی که در زمان حج دنبال شده بود، عربستان حجاج ایرانی رو برای اولین بار بسیار با احترام وارد کرده بود. تظاهرات برایت از مشترکین تقریبا همون جوری بود که عربستان میخواست، اتفاق نیفتاد و داشت مذاکرات جانبی آغاز میشد که این اتفاق افتاد. ایران بدون حل مسئلهش با عربستان و کشورهای عربی متحد، امارات متحده، حتی اگه با آمریکا هم مشکلش رو حل کنه، مسئلهش حل نخواهد شد. بنابراین قدم اول ایران باید اقدامات ابتکاری از جمله نامه‌نگاری، تقاضای ملاقات و گفتگو هست که بتونه مسئلهش حل کنه. در مورد آمریکا هم سازمان ملل بزرگترین فرصت تبلیغاتی برای ایران هست که میتونه مسئلهش رو با آمریکا روی میز بیذاره. اینه که دستور کار مذاکره با انجام مذاکره متفاوت است. به نظر من آقای ظریف میتونه پیشنهاد مناظره با آقای پومپئو در مورد بحران بده، میتونه نماینده ایران در سازمان ملل با نماینده آمریکا در سازمان ملل با حضور دبیرکل با هم گفتگو کنن در مورد دستور کار گفتگو میان ایران و آمریکا. این به معنی امتیاز گرفتن آقای ترامپ یا عکس گرفتن نیست. ایران باید از همه ظرفیتاش برای برای حل مسئله دیپلماتیک استفاده کنه. در غیر این صورت وارد یک قمار بزرگی میشه که در نهایت از جنبه نظامی هم حتی اگر ضربه نخوره، از جنبه توسعه اقتصادی و امنیت ملی در دراز مدت از هم الان فاکتورهایی که هزینه براش ایجاد میکنه صادر شده و تبعاتش بسیار ناگوار خواهد. متشکرم از شما علیرضا نامور، حقیقی تحلیلگر مسائل ایران از تورنتو کانادا. شماری از مصری‌ها در قاهره پایتخت و سایر نقاط مصر علیه عبدالفتاح سیسی رئیس جمهوری تظاهرات کردند. یکی از اولین تظاهراتی از این دست از زمان روی کار آمدن آقای سیسی در 5 سال گذشته. این تظاهرات به دنبال طرح اتهام‌های فساد علیه رئیس جمهوری برگزار می‌شود. پلیس به معترضان گاز اشک‌آور شلیک کرده و شماری را هم بازداشت کرده. فعالان حقوق بشر از مقام‌های مصر خواستند تا مانع تظاهرات صلح‌آمیز نشوند. سالی نبیل از میدان تحریر گزارش می‌دهد. پلی که من الان روش ایستادم رو به میدان تحریره. این معترضا دارن شعار میدن و از رئیس جمهور عبدالفتاح سیسی میخوان که از قدرت کنار بره. تا همین چند روز پیش تصور یه همچین صحنه‌ای برای خیلی از مصری‌ها غیر ممکن بود. میدان تحریر برای سالها نماد مخالفان دولت بوده. حضور نیروهای امنیتی پررنگه. اونا میدون رو کاملا محاصره کردن. همینطور که میبینین دارن فریاد میزنن سیسی برو برو. این چیزیه که دارن میگن. نیروهای امنیتی دارن گاز اشک‌آور شلیک میکنن. ما فرار کردیم چون شنیدیم که نیروهای امنیتی دارن میان. دارن گاز اشک‌آور میزنن. معترضا رو جا به جا تعقیب میکردن. نیروهای امنیتی همه جا هستن، تو همه نقاطی که به میدان تحریر منتهی میشه هستن، اما تظاهر کنندگان هم به نظر خیلی مصمم میان. اونا در چند ساعت گذشته مدام شعار میدادن. به نظر نمیاد با برخوردهای نیروهای امنیتی دل سرد شده باشن. هنوز نمیدونیم که دولت و رئیس جمهور چطور واکنش نشون میدن. علی صدرزاده کارشناس مسائل خاورمیانه و جهان عرب از آنتن یونان با ما هستن. آقای صدرزاده، چه شد که این دور اعتراض ها آغاز شد؟ دلیل اصلیش هم دلیل واقعی اقتصادی اجتماعی هست. دلیل دیگرش مسئله شبکه‌های اجتماعی است. شخص نام آقای محمد علی، این یکی از محافظه‌کاران بزرگ مصر بوده، بعداً به تبعید رفته در اسپانیا و چندی است که در شبکه‌های اجتماعی مردم مصر رو فرا میخونه که علیه آقای سیسی تظاهرات بکنن، علیه ارتش تظاهرات بکنن. مدعی است که خودش 15 سال با ارتش مصر کار میکرده و بعد تو این شبکه‌های اجتماعی اسناد و به اصطلاح شواهدی رو منتشر کرد که نشان از فساد در درون اطرافیان آقای سیسی هست. قصرهایی رو نشون داد که آقای سیسی ساخته، هتل‌ها و عمرای ارتش دیگر، و مدعی هست که عمرای ارتش این پروژه ها را اصلا بدون مناقصه واگذار می کنند. خود این آقای محمد علی همونطور گفتم یکی از بزرگترین به اصطلاح فساد و بفروش ها بوده در مصر و در این شبکه های اجتماعی از مردم مصر تقاضا کرده بود که جمعه شب، یعنی دیروز،
بیان به خیابون و اینها هم در همونطور شما گذاشتین گفتید در اسکندریه، در قاهره، در منصوره، در سوئز به خیابون اومدن. تعدادشون زیاد نبوده، در هر کدوم از این شهرها چند صد نفر بیشتر نبودن، ولی نفس این عمل خودش خیلی برای همه ناظرین تعجب انگیز بوده، برای اینکه اختناق در مصر خیلی زیاد هست، حتی شدیدتر از زمان مبارک هست. اینکه مردم جرأت کردن حتی این تعداد چند صد نفری به خیابون بیان خیلی ها رو اصطلاح متعجب کرد. آیا ممکنه که دامنه این اعتراض ها گسترش پیدا کنه و نگرانی از خشونت وجود داره؟ دولت مصر سعی میکنه که اینها رو وابسته به تروریست ها بکنه، وابسته به اخوان المسلمین بکنه. اونها هم دولت مصر یا طرفداران دولت مصر هم شروع کردن در شبکه‌های اجتماعی علیه این آقای محمد علی و دیگر مخالفین به اصطلاح پست منتشر کنن و بگن که اینها همه خائن هستن. ولی یک واقعیت وجود داره و اون که بر اساس آماری که در دولت خود مصر به اصطلاح مرکز آمار مصر منتشر کرده، تعداد کسانی که در مصر در سطح فقر، در خط فقر زندگی میکنن 32% هست و در سالهای اخیر به خصوص در چند 5 سال اخیر که آقای سیسی هست افزایش پیدا کرده. ناراضی های اجتماعی اقتصادی هست، همونطوری که گفتم اختناق سیاسی هم هست. این بستگی داره که پلیس با این تظاهرات و با این مخالفین چه کار بکنه. اگر یک مقداری بهشون آزادی بده احتمال داره گسترش پیدا کنه، ولی من فکر میکنم که پلیس مصر نگذاره که به اصطلاح دامنه این تظاهرات اونجوری باشه که ما در سال 2011 دیدیم که مبارک مقدار به اصطلاح سست برخورد کرد و رفته رفته این دامنه تظاهرات به اون انقلاب برخورد کرد. این تجربه برای دولت مصر هست و فکر نمیکنم که اجازه بده که یک دامنه وسیع توده‌ای بگیره این تظاهرات. متشکرم از شما علی سرزاده، کارشناس مسائل خاورمیانه با ما. برنامه خبری بی بی سی رو با سرخط خبرهای مهم روز پی می‌گیریم. دونالد ترامپ با اعزام نیرو و سیستم دفاع موشکی به عربستان و امارات موافقت کرده. همزمان فرمانده سپاه پاسداران هشدار داده هر نوع حمله‌ای با پاسخ نامحدود تهران روبرو خواهد شد. به دنبال مطرح شدن اتهام‌های فساد علیه رئیس جمهوری مصر، مخالفان عبدالفتاح سیسی در قاهره و چند شهر دیگر به خیابان آمدند. در ادامه برنامه، از بحران‌های جهانی تا تغییرات اقلیمی، نیویورک میزبان نشست سران کشورها در این هفته. یک مقام ارشد حکومت افغانستان از آمادگی‌های کامل برای آغاز گفتگو با گروه طالبان خبر داد. عبدالسلام رحیمی، وزیر دولت در امور صلح، امروز در مراسم بزرگداشت روز جهانی صلح در کابل گفت نحوه گفتگو با طالبان نهایی شده و حتی پرونده‌های زندانیان این گروه که مرتبط با مسئله صلح است دسته‌بندی شده. در همین حال رئیس جمهوری محمد اشرف غنی گفته صلح زمانی برقرار می‌شود که طالبان از جنگ دست بکشد. بیشتر از یاسر احمدزای، رئیس انستیتوی صلح افغانستان، پرسیدم آیا اینکه وزیر دولت در امور صلح از آمادگی کامل برای گفتگو با طالبان خبر داده نشان از چراغ سبز دولت افغانستان به این گروه است؟ طبعاً یک نوع چراغ سبز به گفتگوهای صلح و یا هم به دوباره آغاز شدن گفتگوهای صلح است، اما تفاوت زیادی به خاطر دیدن همیشه که این همان نقشه صلح یا نقشه راه صلح است که قبلا در نشست مشورتی که در کابل برگزار شده بود و بالاخره این نقشه راه ساخته شد و بالاخره حکومت افغانستان حال تصمیم دارند که این همین نقشه راهشان است و بالاخره با طالبان میخوان شریک بسازن و از ضمن از او گفتگوهای صلح باید دوباره آغاز شود. اگر شما فکر کنین چیزایی که در ایز ذکر شده مانند رهایی زندانیان طالب و غیره مسائل دیگر، حکومت افغانستان از قبل تر این موضوع کار کرده بود، تعداد مزید از زندانیان گروه طالبان را از زندان رها ساختند که دوباره یک نوع اشاره به اونمو نقشه راهی صلح هست که یا از قبل بعد از داشتن یک چیز نوی البته نیست. این که مذاکرات صلح طالبان با مخصوصا نماینده آمریکا شکست خورد و الان آقای خلیل زای داره جواب پس میده در آمریکا، چقدر فکر میکنید که در افغانستان، در دولت افغانستان یک جان دوباره‌ای داده به این موضوع که اونها حالا خودشون میخوان پیش قدم بشن برای این مذاکرات، فارغ از اینکه کشورهای دیگر چه کار دارن میکنند؟
یقیناً چون شکایت حکومت افغانستان و همچنان مردم عام افغانستان این بود که هیچگاه آمریکا نمیتونه تعریف دوگانه ای داشته باشه، یا نماینده آمریکا نمیتونه که هم مدافع و تعریفگر منافع افغانستان در این زمان باشه و همچنان بتوانه تعریفگر منافع آمریکا که در گفتگوهای با گروه طالبان صورت گرفت در نو مرحله، که او زمان اینمی گلایه‌ایش وجود داشت و همچنان از لحاظ تکنیکی هم این یک مثلث بود که یک زل آن به اصطلاح زیر پا شده بود و به ایشان وقت داده نشد که حکومت افغانستان بود، چون در این مثلث گروه طالبا، ایالات متحده آمریکا به صفت یک میانجی و همچنان نماینده حکومت افغانستان باید که می بود، اما که نبود بالاخره اینمی یک نقیصه بزرگ در این گفتگوها بود. طبعا وقتی که شکایات از این درک صورت داشت و بالاخره حال حکومت باید تلاش های زیاد کنه و همچنان این یک چانس است برای حکومت افغانستان. یاسر احمدزای بود، رئیس انستیتوی صلح افغانستان در کابل. امسال برای اولین بار در انتخابات ریاست جمهوری افغانستان از دستگاه بایومتریک برای تشخیص هویت استفاده می شود. از این فناوری در انتخابات پارلمانی سال گذشته استفاده شد اما نقص هایی داشت. کمیسیون انتخابات می گوید کارمندان کمیسیون را آموزش داده تا مشکلات قبلی تکرار نشود. نسرین نوا خبرنگار ما در کابل نگاهی انداخته به کار دستگاه بایومتریک. آزمون کارمندان کمیسیون انتخابات نزدیک است. اینجا بیش از 200 کارمند مشغول تهیه و تنظیم کارها هستند. کمیسیون میگوید این مواد حالا به تمام ولایات کشور رفته و تا پیش از روز رای دهی به ولسوالی ها میرود. کمیسیون آمادگی خود داره از نگاه تکنیکی تا انتخابات با تاریخ 6 میزان برگزار کنه. از وسایل بایومتریک به گونه درست استفاده میشه. در بخش آموزش خود کمپانی در ملوک متخصصین خود روان کردن و در لیست رای دهندگان تصحیحات به وجود آمده و انشالله که انتخابات آینده ریاست جمهوری یک انتخابات خوبی را خواهد داشت. وعده ای که کمیسیون های قبلی هم داده بودند اما در انجام آن چندان موفق نبودند. تفاوت این انتخابات با دوره‌های قبلی انتخابات ریاست جمهوری استفاده از این دستگاه است. دستگاه بایومتریک. تکنولوژی که در انتخابات پارلمانی سال گذشته امتحان خوبی پس نداد. هرچند کمیسیون می‌گوید درس‌های زیادی آموخته و اشکالات را رفع کرده‌اند. زمانی که رای دهنده به یک محل رای دهی می‌آید، بایومتریک اینگونه کار می‌کند. دستگاه کد روی شناسنامه را که موقع ثبت نام اضافه می شود تشخیص و هویت فرد را شناسایی می کند. پس از آن نشان انگشت، عکس چهره و شناسنامه را ذخیره می کند. و اگر فردی بخواهد دوبار رأی بدهد، دستگاه هشدار می دهد. در پایان برای هر رأی دهنده یک کد مشخص می شود که زمینه برگی رأی دهی می شود. فقط ارسال نتایج بر ما فعال میشه. به این صورت در ختم روز رای دهی اطلاعات تمام دستگاه هایی که به اینترنت وصل است اینگونه به مرکز منتقل می شود. اما این روند تنها در 70% مراکز عملی است. در بقیه مراکز دستگاه بایومتریک به دلیل نبود اینترنت اطلاعات را همزمان انتقال نمی دهد. روشی که از دید منتقدان می تواند زمین ساز تقلب باشد. در انتخابات پیش رو پس از آن که آرا شمرده و یادداشت می شود، عکسی هم از آن یادداشت در دستگاه ذخیره می شود. این کار به کمیسیون اجازه می دهد تا برای شمارش دقیق آرا دو نسخه از نتایج را مقایسه کند. با وجود این همه مردم به شفافیت انتخابات مشکوکند. چند دوره ای که قبلا انتخابات ما داشتیم، اگر او رقم یک انتخابات صورت بگیره بازم یک انتخاباتی پر از تقلب خواهد بود. وقتی که جنگ باشه انتخاب هم صحیح نمیشه دیگه. با وجود تجربه بسیار تلخ داریم ازش، ولی باید امیدوار باشیم که انتخابات خوب باشه. نام و نشان 18 نامزد رقیب برای نشستن به کرسی ریاست جمهوری در برگه رای دهی درج شده.
تا پایان روز رای دهی روشن می شود که مقابل نام چه کسی بیشتر نشانی می شود. اعلام نتایج بر اساس تقویم 40 روز پس از انتخابات است. کمیسیون انتخابات در آزمون‌های گذشته چندان موفق نبوده و حالا قرار است در ششم میزان آزمون بزرگتری را پشت سر بگذاره. آزمون پرچالشی که این کمیسیون گفته با این آمادگی‌ها از پسش برمی‌آید. اما آیا واقعاً این انتخابات موفق‌تر از انتخابات گذشته برگزار خواهد شد؟ نسرین نوا، بی بی سی، کابل. سران کشورها از امروز وارد نیویورک می شوند تا در نشست مجمع عمومی سازمان ملل متحد و اجلاس تغییرات اقلیمی شرکت کنند. وزیر خارجه ایران هم دیروز به آنجا رفت. بهمن کلباسی از آنچه این هفته در مرکز توجه رهبران جهان خواهد بود گزارش می دهد. سفری که از پیش از ورود هیئت ایرانی با تنش همراه بود و جواد ظریف از همان آغاز بر پیش شرط‌های ایران برای هر گونه مذاکره با دونالد ترامپ پافشاری کرد. که آمریکایی‌ها نمیتونن همزمان از تروریسم اقتصادی و یا به قول خود آقای ترامپ جنگ اقتصادی علیه ایران این رو ادامه بدن و سیاست فشار حداکثری رو دنبال کنن و همون وقت هم بخوان پشت میز مذاکره قرار بگیرن. همزمان آقای ترامپ گفت وقت جنگ نظامی نیست اما جنگ اقتصادی ادامه می‌یابد. کاخ سفید همچنین خبر داد که رئیس جمهوری آمریکا در سفرش به نشست مجمع عمومی سازمان ملل با رئیس جمهوری فرانسه که این روزها به میانجی اصلی میان تهران و واشنگتن تبدیل شده دیداری نخواهد کرد. نشانی از تنگ‌تر شدن روزنه دیپلماسی پس از حملات به تأسیسات نفتی در عربستان. برای رهبران و مقام‌های ارشد 193 کشور که آرام آرام به اینجا می‌آیند تنش‌های بی‌پایان ایران و آمریکا نه جدید است و نه البته تنها موضوع مهم، از تغییرات اقلیمی تا دعواهای تجاری و جنگ‌هایی که سبب ویرانی و مرگ و میر شدن همه نیازمند بحث‌های جدی و راه حل‌های فوری هستند. سازمان یونیسف برای برجسته کردن هزینه انسانی درگیری‌های نظامی 3758 کیف مدرسه را در محوطه مقر سازمان ملل به نمایش گذاشت. هر کدام نماد یک کودک یا نوجوان که در جنگ‌های مختلف کشته شده است. فعالان جوان تغییرات اقلیمی که دیروز در سراسر جهان از جمله اینجا در نیویورک تظاهرات کردند هم در این چند روز همه تلاششان را می‌کنند تا کاهش فوری گازهای گلخانه‌ای در اولویت رهبران حاضر در نشست سازمان ملل قرار گیرد. یاسمین انصاری در دفتر دبیر کل سازمان ملل یکی از هماهنگ کنندگان این تلاش هاست. جوانانو از دور بر دنیا دارم میارم به نیویورک برای اولین بار که جوانایی که خیلی فعال هستن روی این مسئله بیان اینجا داخل سازمان ملل و راجبه کارهایی که میکنن حرف بزنن، بهشون فرصت بدیم که با رئیس جمهورهای مختلف حرف بزنن، با وزرا حرف بزنن، با رئیس های شرکت های مختلف حرف بزنن و تغییرات اقلیمی یه چیزیه که همین الان مسئله است و بزرگترین مسئله‌ایه که برای ما و برای آدمایی که سن ما هستن این چیز خیلی مهمی است و دانشمندا گفتن که جایی مثل ایران تا سال 2100 اصلا ممکنه نشه توی زندگی کرد. برای همین این واقعا یه مسئله که همین الان یه چند سال ما فقط وقت داریم که کار واقعی انجام بدیم که بتونیم یه شانسی داشته باشیم که به اون بدی که فکر میکنیم نشه. فرصت کوتاه برای مقابله با بحران که سازمان ملل برای درک بهتر عموم از آن تصاویر تأثیر تغییرات اقلیمی از 9 منطقه جهان را در گوشه دیگری از شهر به نمایش گذاشته. از جمله عکس‌های سلماز دریانی که خانواده‌اش نسلاً در نسل در ساحل دریاچه ارومیه زندگی کردند. از گرمایش زمین تا خطرناکتر شدن رویاروی ایران و آمریکا روی میز سران در نشست این هفته سازمان ملل و جامعه جهانی به ویژه جوانان که به جای حرف این بار منتظر عمل هستند. بهمن کلباسی، بی بی سی، نیویورک. میرسیم به پایین این بخش خبر. ممنون که بیننده تلویزیون فارسی بی بی سی هستید.